بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشاینده و مهربان. به سلسله دروس استاتیک خوش آمدید. امروز میخوایم که مرکز هندسی جسم مرکب یا Centroid of Composite Bodies ایره پیدا کنیم با استفاده از فرمول هایی که در ویدیوی گذشته گفتیم که برای مثلث بوده که مرکز هندسی مثلث، مستطیل، دایره، نیم دایره و همچنان یک سه دایره بوده که میتونیم که با استفاده از اون فرمولا بسیار به سادگی جسم های مرکبه ما مرکز هندسیش پیدا کنیم. اولین کاری که ما میکنیم در جسم های مرکب باید است یک محورات جور کنیم. در جایی که ما میخوایم که نظر به دل خواسته ای محورات اونجا چی میکنیم تنظیم میکنیم. بعد از او امی جسم مرکب ما را کوشش میکنیم که به اشکال ساده تقسیم کنیم، مثلا مثلث، دایره، نیم دایره و یا دایره میخوایم که تقسیم کنیم. بعد از اون هر کدام از این جدا جدا مرکز شکلش رو پیدا میکنیم و بعد توسط فرمول با استفاده از فرمول میتونیم که مرکز هندسی جسم مرکب ما را پیدا کنیم. فرمول به این شکل است که وقتی میخوایم که فرمول ما به این شکل است که وقتی که x بارش رو پیدا میکنیم x بار مساوی میشه به سیگما xi ضرب ai تقسیم بر سیگما ai و همچنان y بار ما مساوی میشه به سیگما yi ai تقسیم بر سیگما ai. به این شکل میتونیم ماضی فرمول استفاده کنیم و مرکز هندسی جسم مرکب ما را نظر به استفاده از x بار و y بار میتونیم پیدا کنیم. حالا برای ما اینجا یک مثال دادم که شما گفته از این شکل مرکز هندسیش پیدا کنیم. شما در اینجا این شکل میبینید که یک شکل مرکب است. ما اول میخوایم که باید کوردینات ست کنیم. مثلا ما فرض میکنم که کوردینات ما مرکزش در اینجا است. شما میتونید که در جای فرض کنین ای که است همون نقطه صفری ماست و به این شکل این ادامه میتونم اینی میشه محور y و همچنان به این شکل این ادامه میتونم این میشه محور x. به این شکل ما ایره جور کردم که اینجا محور x ماست و این محور y ماست. اولین کار باید شما محورات تنظیم میکنین. بعد از او شکل هندسی را به چند شکل دیگه تقسیم میکنیم که ساده شوه. مثلا اینجا تقسیمش میکنیم به یک مثلث، اینی شکل معکس مثلث است و در اینجا تقسیمش میکنیم به دو مستطیل. به این شکل آسان شوه برای ما. به این شکل ایره تقسیم میکنیم به یک مستطیل. یک مستطیل در اینجا جور شده که ایره میگیم شماره یک دانه در اینجا جور شد شماره 2 و این یک تا اینجا جور شد شماره 3. شکل تقسیم کردیم به 3 شکل دیگه. این مهمترین چیز. شما میتونید که به هر رقم که براتون آسان میشه نظر به مو رقم تقسیم کنین. حالا میخوایم که از هر جسم یا از هر شکل مرکزش پیدا کنیم. فرض کنین این مستطیل خورده که شما میبینید اینجا طولش که است 1 متر است و عرضش 3 متر. از این میخوایم که ما مرکزش پیدا کنیم. شما میفهمید که اگر ما یک نصف کنیم میشه نیم میشه 0.5 وایش میشه و xش چند میشه 1 جمع 2 3 است. 3 تقسیم 2 1.5 یعنی تقریبا اینیشه مرکز صفر از این میه یعنی 31 در اینجا میه که از 31 چی چند است y بارش از اینجا تا اینجا که است ای که 0.5 میشه و همچنان اگر x بارش ببینیم به شکل این میشه x بارش 1 مساوی میشه به 1.5. به شکل ما از یک ما مستطیل خود دیگه پیدا کردیم. دیگه حالا میم دی مستطیل که طولش 2 متر است و عرضش 2 متر است. به این شکل 2 متر این طرف و 2 متر اینجا است. شما میفهمین که مرکز از این مربع یا مستطیل اینجا میه. به این شکل در اینجا که آمد شما میفهمین که
از این مرکز سیکلش قصد در اینجا قرار داره. وای بارش که هست 1 میشه و همچنان x بارش هم 1 میشه. به این شکل 1 متر این طرف 1 متر این طرف از این پیدا شده که این میگیم C2. از مثلث شما میفهمید که از مثلث ما اگر از طرف قایم زاویه شروع کنیم به این طرف بریم h بر 3 میشه و اگر از این طرف شروع کنیم این میشه 2h بر 3 یا 2b بر 3. به این شکل شما میفهمید که مرکز مثلث اینجا میه این میگیم C3 و این یک فاصله از اینجا داره از محور x که میگیم که فاصله را ما میگیم h بر 3 یعنی h بر 3. h ما چند است؟ 2 جمع 1 3 میشه. خیلی نشته میکنیم که 3 بر 3 مساوی به 1 یعنی بر ما y بارش داد 1 و همچنان اگه این طرف چی حساب کنیم x بار حساب کنیم از اینجا تا اینجا یا 3 است از اینجا تا اینجا 3 تقسیم 3 1 میشه یا که است b بر 3 میشه که b ما 3 است 3 تقسیم 3 1 یعنی ای طول ما که است 1 میشه. به این شکل ما عرصه امی شکل تقسیم کردیم و همچنان مرکز سقلش پیدا کردیم. حالا میخوایم مساحتش پیدا کنیم. از شکل اول مساحتش میخوایم پیدا کنیم. مساحت شکل اول چند میشه؟ 1 ضرب 3 میشه 3 میشه 3 متر مربع مساحت شکل اول است. حالا شکل دوم میخوایم مساحتش پیدا کنیم. 2 ضرب 2 چند میشه؟ 4 میشه یعنی 2 متر ضرب 2 متر مساوی میشه به 4 متر مربع یا که هستم 1 ضرب 3 متر با وجود آمده که 3 متر مربع میشه. دیگر شکل سوم میایم. شکل سوم مثلث است. 1 بر 2 قاعده ضرب ارتفاع قاعدهش که است 3 است و ارتفاعش هم 3 است میشه 4.5. به این شکل این ما پیدا کردیم. میخوایم به شکل اول امو x 1 و x 2 را x 3 را و همچنان y 1 y 2 y 3 را پیدا کنیم. خیلی اینجا نشته میکنیم که شکل اول ما x 1 چند است؟ x 1 مساوی میشه شما اینجا میبینید که از این محور تا مرکز ثقل چند فاصله داره؟ 1.5. خیلی نشته میکنیم x 1 1.5 متر. دیگه y 1 مساوی میشه با y 1 میبینید که از محور x تا مرکز ثقلش چند است؟ 0.5 فاصله داره. نشته میکنیم 0.5 متر. این شد شکل اول ما. حالا میخوایم از شکل دوم پیدا کنیم. از شکل دوم شما میبینید که مرکز ثقلش اینجا قرار داره. x 2 مساوی میشه با شکل دوم. شما میبینید که x2 اینی فاصله است 1 متر است. خب ما کجا حساب باید کنیم؟ ما باید از محور حساب کنیم. تا اینجا که 1 متر شوه تا این چقدر میشه؟ 1 متر یام است 1 1 2 میشه. خیلی x2 میشه 2 متر. به این شکل از جسم دوم 2 متر شده و y2 شم میتونیم با آسانی پیدا کنیم. y2 را شما میبینید که از اینجا تا این مرکز ثقلش 1 متر است. خیلی ما باید تا محور حساب کنیم. تا محور چقدر فاصله میمونه؟ 1 متر اینجاست. 1 جمع 1 میشه 2 متر. اینجا میشه 2 متر. به این شکل ایران پیدا کردیم. دیگه سومی میخوایم از شکل سوم x ش پیدا کنیم x3 و y3 ش. شما میفهمید که x3 اینی فاصله است. از اینجا تا این چند است؟ 1 است. خب ما باید از محور پیدا کنیم. از اینجا تا این چقدر میشه؟ 1 اینجا شده و 3 طرف میبانه 3 جمع 1 4 میشه. x3 4 متر. به این شکل y3 را میبینیم. y3 چند است؟ از این محور تا مرکز ثقلش چند میشه؟ میشه 1. این نشته کردن میتونیم که 1 متر فاصلهش. به این شکلی پیدا کردیم. حالا بسیار به سادگی میتونیم که ما سوال رو حل کنیم. خیلی نشته میکنیم که x بار یعنی مساوی به مرکز ثقل مختصر xش مساوی میشه به سیگما xi ai تقسیم بر سیگما ai. از اینجا ما میفهمیم که ما 3 شکل داریم. خیلی نشته کردن میتونیم که x1 a1 جمع x2 a2 جمع x3 a3 تقسیم بر a1 جمع a2 جمع a3.
حالا از جای قیمت گذاری میکنیم. x1 ما رو پیدا کردیم 1.5 متر، نشته میکنیم 1.5 ضرب a1 ما چند است؟ a1 ما 3 متر مربع است، نشته میکنیم 3 جمع x2 ما چند است؟ 2 متر، نشته میکنیم 2 متر ضرب a2 ما چند است؟ a2 ما 4، نشته میکنیم 4 متر مربع جمع دیگه ما چی رو پیدا میکنیم اینجا؟ x3 رو میخوایم وضع کنیم. x3 ما که است 4 متر است، 4 ضرب مساحتش چند است؟ 4.5 از A3 4.5 متر مربع تقسیم بر آل A1 چند است؟ 3 متر مربع جمع A2 چند است؟ 4 متر مربع جمع A3 4.5 متر مربع. به شکلی را ما میتونیم که اینجا وضع کنیم. از اینجا بسیار به سادگی میتونیم که محاسبه کنیم. این میشه جوابش 2.652 متر. به شکل ما x بار پیدا کردیم که قد شده جوابش. حالا میخوایم به این شکل y بار هم پیدا کنیم. نشته میکنیم که y بار مساوی میشه به سیگما yi ai تقسیم بر سیگما ai. از اینجا ما 3 دانه شکل داریم. نشته میکنیم خیلی y1 a1 جمع y2 a2 جمع y3 a3 کل از تقسیم بر a1 جمع a2 جمع a3 مساوی میشه با y1 قیمتش پیدا کردیم. y1 0.5 نشته میکنیم که 0.5 ضرب مساحت شکل اولی ما میشه 3 متر مربع 3 نشته میکنیم جمع y2 ما که است 2 متر است ضرب مساحتش که است 4 متر مربع است، نشته میکنیم 4 جمع y3 ما 1 است. شما میبینید اینجا 1 نشته میکنیم 1 متر ضرب مساحتش 4.5 متر مربع تقسیم بر کل مساحت ما 3 متر مربع جمع 4 متر مربع جمع 4.5 متر مربع. وقتی که ما محاسبه کنیم این میشه مساوی به 1.217. به این شکل ای پیدا شده و ای که است به متر طولش است. به این شکل وای بار ما پیدا شده، یکیش 1.217 و دیگهش هم 2.62. حالا ما میخوایم که همیشه بار رو پیدا کنیم، این رو ترسیم کنیم به شکل گرافیکی در شکل مرکز ثقل پیدا کنیم. x بار ما 2.65 است. 2.65 در این نقطه میه x ما که 2.65 به شکلی را ادامه میتیم. این 2.65 x شده و y بارش هم شما میبینید که 1.217 است، یعنی 1.2 تقریبا در اینجا میه. این رو ادامه میتیم به شکل 1.2 در اینجا که تقاطع کرد این میشه مرکز ثقل C و کوردینات شما است 2.652 و y بارش هم 1.217. به شکل این مرکز ثقل ما دریافت کردیم. سابسکرایب کردن چنل هم از یادتان نره.